تبریک روز میلادت رو به دست باد دادم، دلم رو تحویل امانت داریه باب الجواد دادم. نمیدم امروز و یه ثانیه هدر، حال دلم قشنگ از همه نظر. چی بهتر از این که بابا حرز تو رو برام گرفته هدیه روز پسر. دورونه امام رضا چراغ خونه امام رضا یکی یکونه امام رضا یا مولا یا مولا